دوستای عزیز، شما این مصاحبه مرا مشاهده کنین که من روز قبل در مکتب خصوصی ترکستان رفتم. تصادفاً با سبحان جان که روبرو شدم. سبحان جان یکی از بیننده هایی که مدت 3 ماه یا بیشتر از 3 ماه میشه، در گزارش ما 3 ماه گفتیم، بیشتر از 3 ماه میشه که میخواستم رای ما یک مصاحبه داشته باشه و خیلی هم خوب شیرین زبان و از زیاد مرا خوشم آمد. سبحان جان، شما ببینین مصاحبه سبحان جان. دوستای عزیز، باز هم ما با یکی از متعلمین دیگر این مکتب قرار داریم و باشون صحبت خود داشتیم و جا دارد که ما یادآور شم. دوستای عزیز، نامش خود فهمیدم پسانتر. ما 3 ماه پیش پیام را دریافت کرده بودم که میخواست امروز صحبت داشته باشه. حالا در خیلی یک جمع خوب دیگه برابر شدیم. سلام، چیل داری؟ خوب هستی؟ شما خوب هستین؟ دار شما جور است؟ آها، تشکر، زنده باشی. در نخست بر ما اول نام تو بگو، با سوالای دیگه خود داشتم. بسم الله الرحمن الرحیم. نام است سبحان تخلص صافی. آها، سبحان جان صافی، میشه برای ما بگی که چطور انگیزی را داشتی که در رسانه یا امروز ما صحبت داشته باشی و در کجا دیده بودی؟ ما در فیسبوک دیده بودم. آها. مادرم بسیار دوست داشت که یک مصاحبه داشته باشم که شما. آها. خیلی هم خوب. حال خونمو روز و موقع برابر شده و صحبت خواهد داشتیم. امروز قرار است که در امتحان چی آمادگی ها گرفتی؟ آمادگی بسیار گرفتیم. درس خواندیم. ریاضی بسیار، ریاضی من خوب است. ضرب زمینی تا در یاد دارم. آها، خیلی هم خوب. هم ضرب زبانی رو داده یاد داری و هم آمادگی گرفتی. انشالله که موفق هستی. میشه بگویی چی فایده هایی داره این امتحان؟ امتحان در ریاضی تان کمک میکنه. مثلا سوالای بسیار سخت در ریاضی بیاید بر شما، مثلا مثل او خوردن و ریاضی. آفرین، like a piece of cake که میگه. و من شنیدم اگر در امتحان کامیاب شوین میرین در سفر 3 ماهه کشورهای خارجی. چقدر اطمینان داری که کامیاب خود شدی؟ تقریبا زیادم ندارم، 90% دیگه. آها، 90% هم خیلی فیصدی بالاست. انشالله که کامیاب هستی، موفق هستی. میشه پیامت به تمام همسن سالایت بگو؟ صفحه مسعود رحیمی در خدمت، صفحه خودت. باید درس بخوانید تا کوشش کنید انجینر، دکتر یا کدام خوب انسان در جامعه شوید. خودت چی میخوای در آینده شوی؟ دکتر. دکتر میخوای شوی. باز دیگه انشالله که مریضا را دیگه خوب هم درمان کنی. تشکر بسیار زیاد. خیلی صحبت های خوب داشتیم با سبحان جان. انشالله که با امید دیدار دوباره و خیر باشی.